48 ساعت گذشته در واقع ترافیک شدید خبری در مورد سوریه بود که همینطور که خبرها به سرعت رد و بدل می شد، خود این موضوع در واقع یک فضای روانی رو برای مخاطب به وجود آورده بود که هر آن می پرسید که چه تصمیمی ممکن هست که در مقابل رژیم بشار اسد گرفته بشه و چه نهایتاً تصمیمی رو قدرت‌های جهانی در این باره می گیرن. من سعی می کنم در همین یکی دو دقیقه پیش رو در واقع چکیده از رویدادهای 48 ساعت گذشته رو در ارتباط با کشور ترکیه و سوریه خدمتون عرض بکنم. بعد از اون واکنش های تند و حتی احتمال حمله قریب الوقوع و ضرب العجلی در مقابل رژیم بشار اسد، در این یکی دو روزه یک مقدار شرایط تغییر کرده و بیشتر سمت و سوی شرایط به سمت در واقع سنجش آنچه که هست و تحلیل شرایط پیش رفته، به خصوص بعد از شکل نگرفتن یک اجماع همگانی در مقابل رژیم بشار اسد در چند روز گذشته و همینطور در واقع سخنان اخیر پرزیدنت باراک اوباما در قبال سوریه که عنوان کردن مسئله سوریه رو در واقع به تصمیم گیریش رو به کنگره واگذار میکنه، هرچند خودشون در این زمینه هم میتونه تصمیم گیری بکنه. این در واقع مجموع رخدادهای 48 ساعت گذشته از یک طرف دولت مردان ترکیه رو عصبانی کرده تا حدودی و از طرفی انتقاد اپوزیسیون سوریه رو به همراه داشته. ابتدا از سوریه آغاز میکنیم. اپوزیسیون و در واقع ائتلاف ملی سوریه عنوان کردن که سخنان آقای باراک اوباما بسیار دلسرد کننده و ناامید کننده بودن، چرا که ما نگران اون هستیم که این واکنش احتمالی و واکنش انفعالی در قبال رژیم بشار اسد باعث بشه که اونها جسورتر بشن و دامنه حملاتشون رو گسترده تر بکنن. اما در این سو در ترکیه آقای رجب طیب اردوغان که این روزها به شدت هم عصبانی هستند، چه در خصوص مسئله مصر و چه در خصوص مسئله سوریه، باز هم در یک اظهار نظر جنجالی خاص این روزهای خودش عنوان کردن که شورای امنیت امروز از قدرت ساقط شده. ایشون مجدداً در واقع پیشنهاد دادن که هرچه سریعتر باید کشورهای داوطلب ائتلاف داوطلبانه‌ای رو بر ضد رژیم بشار اسد به وجود بیارن. قبلا هم عنوان کرده بود که اگر در سطح شورای امنیت و سازمان ملل توافقی در این زمینه صورت نگیره، برای تشکیل یک ائتلاف داوطلبانه تلاش خواهد کرد که این تلاش رو در این 48 ساعت هم به شدت افزایش داده. آقای رجب طیب اردوغان عنوان کردن که ما اسناد و شواهدی رو در دست داریم که به صراحت نشون میده که رژیم بشار اسد از سلاح شیمیایی در سوریه استفاده کرده. این اسناد رو قرار هست که در اجلاس آتی گروه 20 که به زودی برگزار میشه به اعضای این اجلاس و این گروه ارائه بده. همینطور آقای رجب طیب اردوغان در همین برنامه تلویزیونی که تحت عنوان خدمت به مردم در واقع سخنان جالب تری هم عنوان کردن، ایشون عنوان کردن که این روزها میلیاردها نفر در جهان لب به تحسین و تبریک به دولت ترکیه گشودن به خاطر تصمیمات جسورانه‌ای که گرفته. ایشون عنوان کردن که تصمیمات جسورانه ما در واقع دوستان جدیدی رو نیز برای ما به همراه آورده که این دوستان جدید در واقع ماحصل همین تصمیمات اخیر ما بوده. عنوان کردن که در قبال همین تصمیمات جسورانه کودتا نامیدیم که منظور ایشون در واقع وضعیت مصر هستش و قتل عام رو قتل عام نامیدیم که منظور سوریه هستش و به خاطر همین در واقع تصمیمات جسورانه هستش که ما تونستیم به دنیا درس انسانیت و دموکراسی بدهیم. اما آنسوتر جدای از سخنان جالب توجه آقای رجب طیب اردوغان، سخنان آقای عبدالله گل ریاست جمهوری هم شنیدنی است، البته با لحنی متفاوت‌تر، آرام‌تر و کاملاً در واقع دیگرگون‌تر در این زمینه و در قبال سوریه عنوان کردن که پیش از هر تدبیر نظامی باید تدبیر سیاسی اندیشید و ما باید بشار اسد و دولتش رو سر میز مذاکره بیاوریم و از اونها بپرسیم به چه دلیلی در سوریه از سلاح شیمیایی استفاده کرد. و در پایان و آخرین رویداد که باز هم مربوط به کشور ترکیه هستش، نیروی هوایی ارتش ترکیه در حاشیه مرزهای جنوبی اعلام آماده باش کرده برای تحرکات احتمالی و در واقع تجاوزات مرزی احتمالی در واقع به حالت آماده باش
فاش در اومده، تعداد جنگنده های خودش رو در پایگاه دیاربکر، یکی از پایگاه های مهم جتای جنگنده ترکیه هستش، افزایش داده و در همین پایگاه دیاربکر هم حالت اضطراری اعلام کرده. این مجموعه بوده از چکیده رویدادهای 48 ساعت گذشته. تلویزیون ایران فردا، ترکیه.